سلام عرض ادب تقدیم نم به تک تک شما دوستان عزیز و مهربان. آرزو دارم که تنتان سالم دلتان شاد باشه در هر جای از دنیا که هستین. دوستان عزیز شما را در امروز ویدیو خوش آمدید میگیم. امروز میخوایم که یک قسم کلچه پخته کنم. بسیار راحت، بسیار به دیزاین مختلفه و کاملا جدیده. خواستم که ویدیو را با شما شریک بسازم. یا هم مرا بیننده باشین تا آخرین مرحله. سیمایتان فراموش نکنین. بریم با هم آماده کنیم و ببینیم که چه رقم میه. در قدم اول 130 گرم مسکر داخل از ظرف اضافه نم. همراه میکسر برقی خوب میکس نم. دوستای عزیز ما گفتنم نه به اندازه میکس نم که رنگ را کاملا تغییر بده مثل خاملش نه. یعنی به می اندازه‌ای که میبینید باید به می اندازه میکشونه. یعنی 100 گرم شکر را گرفتم پودر کردم. پودر شکر اضافه نم، یعنی جوسر کردم شکر را. مقدار کمی نمک، وانیل آبکی 1 قاشق چایخوری اضافه نم. شما اگر وانیل پودرکی دارین میتونید که استفاده کنین. دوباره میگرم میکسر نم تا شکر و مسکه خوب سایه میکشونه. این بگیرین همراه لیسک پاک کن یا جمع کن که خوب سایه تمام مواد یک قسم میکشونه. 1 دانه تخم مرغ سالم اضافه نم میکس نم. دو دانه فقط زرده تخم مرغ اضافه نم. همیت مرحله در مرحله اضافه کردم و میکس منم. حتما دوست عزیز یعنی دور کاسه را یا ظرف را بگیرین همراه لیسک جمع کن. آرد گرفتم، آرد 200 گرم. نشاسته جواری گرفتم 40 گرم. میره در سر آرد اضافه نم. همراه آرد یک جای از جالی ترنم. یالی دوباره میگرم میکسر نم که آرد خوب سایه میکشونه همراه دیگه مواد. دوستای عزیز به اندازه ای را میکس کن که امی خمیر شه، چسبناک نیاد، دست آدم نچسبه یا آدمی لیسک نچسبه. زیالی قیف را گرفتم. 2 دانه قیف داخل یک دیگه اشتم به خاطر که وقت که فشار میدیم خدای نخواسته باز پاره نشنه. یک قیف را داخل از گلاسک میلوم دیگه امی مواد کلچه را داخل قیف اضافه نم. قیف را قسم که میبینید فشار میدیم بسیار با راحتی و آسانی مواد از داخلش بیرون میشه. میبینید که چه یک دیزاین خوب را خود میگیره. تمام شده دوستای عزیز. مرحله در مرحله قسم آمدنم دیگه. ناخون را در آب میزنم، یعنی ما بین زیره همراه ناخون خو خیلی کم فشار میدیم. مربا گرفتم. مربا به قدر ضرورت کم کم داخلش اضافه نم. وقتی که مربا را تمام شد اضافه کردم مبرم داخل داش میلوم. داش را قبلا روشن کردم 5 دقیقه پیش به درجه 200 میلوم که تا بالا و پایینش خوب سایه زرد پخته شد. دوستای عزیز زنیالی کلچه از مو آماده. کلچه پخته شده ماشاءالله. میبینید که چه رنگی خوب خود گرفته. دیزاینش رو میبینید دیگه. من یک دانش را پوچینم ببینید که چه رقمنده مخش را میبینید که گفته مردم هم پاش بسیار خوب شمده. این هم یک نوع کلچه بود به سبک خودم. بسیار عالیه، بسیار راحته و بسیار مزه‌دار میه. امیدوارم که مورد پسرشم قرار گرفته شد. خواهرتان از حمایتان فراموش نکنین. تا ویدیو بعد وقتم خوش و نگهدار.